سلام و درود، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. توی این جلسه قرار بود که دست کاراکترمون رو، حالت بد طراحی شدنش رو اصلاح کنیم و بعدش مشکل حرکتی دست رو به صورت کامل از بین ببریم و اگر حمایت ها کامل باشه توی جلسات بعد مدل های مختلف دستی که مثلا کاراکتر دستش رو به پشت، یه دفعه رو به جلو بیاد، دستش مشت بشه یا دستش باز بشه، این کاراکتر این حرکات رو پیاده سازی کنیم. سوالات زیادی خیلی از عزیزان داخل کامنت ها میپرسن. ما دوستان، من بعضی از سوالاتی ما تقریبا تا 70% شما توی ویدیوهای قبلی ضبط کردیم گذاشتیم. به خاطر اینه اگر یه موقع کامنتی رو جواب ندادم ویدیوش هست، سعی کنید بگردید، قطعا ویدیوشو ضبط کردیم. نکته دیگه ای که وجود داره، بعضی از عزیزان فرموده بودن که کانال تلگرامی بزنید. دوستان عزیز، کانال گروه تلگرامی نیاز به مدیریت داره. ما قبلا همون اوایلی که کانال رو زدیم، همین کانال گرافیک رو زدیم، یه گروه هم داشتیم تلگرامی، ولی متاسفانه به خاطر دعوا و بحثایی که داخلش پیش اومد ما دیگه مدیریت کردنش هم سخت شد و واقعیتش دردسر ایجاد میکرد. من دیگه ترجیح دادم فعلا گروه نداشته باشیم، چون یک مقدار این دردسرا رو داشت. اگر راهکاری سراغ دارین که بشه مدیریت درست حسابی انجام داد، ما در خدمت شما هستیم. خب بریم برای پیاده سازی حالت دیگه ای دست که این رو الان کلا میخوام پاک کنم. این حالت دست رو من ویندو استایل رو میزنم، میبندم و میام اینجا. دست کاراکتر من باید بیام پیداش کنم از اینجا. فرانت هند نه بک هند. خب پیداش میکنم از اینجا به پایین. من این دست مشکل داره و نمیخوامش. حالا از همینجا هم این دست اصلا نیاز به حضورش نیست دیگه. یه جورایی من میام چیکار میکنم؟ یک دست کاراکتر رو من اینجا پیاده سازی کردم، میارمش داخل صحنه و کاراکترم رو به خاطر اینکه میخوام مجددا باز طراحی کنم یه مقدار هم سایزش میکنم، ببینم دست اوکیه یا نه. کوچولو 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 یه جورایی باید این دست رو بیارم باز طراحی کنم. من یک روی همین بک هند بذارم. بک هند کجاست؟ بک هند اینجاست. روی همین بک هند من شروع میکنم بچه‌ها فقط این قسمت جلو نیازیست همشو طراحی کنم. بعد این قسمت جلو تازه میارم بزرگتره نسبت به اون دست، ولی خب کار ما رو راه میندازه. میام شروع میکنم به طراحی کردنش. بچه‌ها برای اینکه دست یه موقعی بخواید مدیریتش کنید، من ترجیحم اینه که یک مقدار اینو ببرید پایین، دوباره بیارید بالا. متوجه شدید؟ میبریم پایین، دوباره میاریم بالا. به همین سادگی. این باعث میشه موقعی که بخوایم دستمون رو موقعی خودش مدیریت کنیم خیلی بهتر بتونیم این کار رو انجام بدیم. کنترل زد میزنیم دیگه، کافیه همونجا. و حالا نوبت به این رسیده که یک مقدار اینا رو مدیریت کنم. یک مقدار اینجا رفته رو به بیرون، اینجا اومده رو به داخل. اینجا باید یکم به این شکل قرار بگیره، کمی اینجوری. خب ببینیم مشکلات رو کلا چک کنیم با هم دیگه. من این رو به این شکل در میارم. این یکی دستم بچه، این یکی انگشتام به این صورت. خیلی ساده. یکم دقت کنید همه چیز درست میشه. نگاه کنید اینجا این قوسای گردیشو بذارید از بین نره. اینا خیلی خوبن بودنشون. خب من الان این دست رو کم بیش دارم. چیکار میکنم؟ میام کلشو میگیرم، میارم کجا؟ میارم اینجا. دیگه نمیخواد همه طراحی رو که از اول انجام بدیم. هر چند من همین الان فعلا این دست رو اینجا میذارم. بچه یه لحظه بذارمش اینجا. یک مشکلی که توی این هست خیلی باریکه. ببینید اینو باید چیکار کنیم؟ یکم پهن‌ترش کنیم. آها این از این میاد عقب‌تر. بچه نگاه کنید میاریم عقب‌تر. همین پوینت‌ها یکم بیاد عقب‌تر. این زیادی باریکه این دست. می‌بینید نسبت به این دست، خب این دست خیلی پهن‌تره. ببینید چه پنجه‌ای داره. این پنجه رو یکم کوچیک‌تر بکنیم، ولی بازم باید به اندازه اون دست باشه. خب اینجا من یک مقدار میام داخل‌تر. اینجاها عالی شد. الان دست کاراکتر من اون چیزیه که مد نظر من هست. خب چیکار کنم؟ میام کاراکترم رو دستش رو انتخاب میکنم اینجا، میارمش اینجا. خب
اولا که خیلی بزرگه، خب این من پس کوچیکترش میکنم. بعد میام یکم زوم کنم بچه، اینجا میچرخونمش کمی کمی که چرخوندمش ببینم توی جای مناسب خودش قرار داره میگیره یا نه. اینجا به نظر من جای مناسب خودشه. حالا که اینجا جای مناسب خودشه، اینو میارم کمی پایین تر وصل میکنم، اینم به این وصل میکنم. به همین سادگی دست کاراکتر من طراحی شد. خب کافیه که از اینجا تا اینجا رنگشو بهش بدم. شیفت رو نگه میدارم، همش رو انتخاب میکنم، از ویندو استایل و اینجا رنگ رو انتخاب میکنم. به این صورت رنگ استروکمون هم که باید رنگ خودش باشه درسته، رو حالت بوت میذارم و کرییتو میزنم. این از این قسمت دست. قسمت بالای دست هم که رنگش رنگ لباسه و کرییت شیپ رو میزنم. اینجا هم باید درست بشه که یک مقدار انگار سایز کوچیکه، یه دونه دیگه میزنم و الان همه چیز درست شد. به همین سادگی دست کاراکتر من الان درست شده. یک بار دیگه باید اینجا رو ریگ کنیم بچه‌ها. ببینید اولا که من یادم فکر کنم کاراکتر رو ریگ نکردیم یا کردیم. خب چون همسایه دیگه رو ضبط کنه معمولا. بچه ببین اینجا الان مشکل داره. چرا؟ چون دیگه دوباره با سر ریگ کردیم، ریگ از بین رفته، ریگ شکسته و آسیب دیده. چی کار باید کنیم؟ اولا که دیگه من این ویندو استایل رو دیگه نیاز ندارم. ببخشید ویندو استایل که استایل خالی دیگه نیازش ندارم، پس زدم رفت. حالا میام سراغ بون. این بون من اول با اصلاح بشه. این بون اصلا کلا دیفالت اشتباه شده الان، چون به حالت دست قبلا رو به عقب بود الان رو به جلو. میام چیکار میکنم؟ میگم که آقا تو یکم برو عقب، خب تو یکم این شکلی میشی، تو یکم این شکلی میشی، خب و تو میای میچسبی به این و این شکلی میشی. حالا حالتش درسته این بونه. خب یکم من باید بیاد جلوتر، فکر میکنم تو هم میای عقبتر و تو میای جلوتر. الان این حالت یک حالت مناسب و نرمالیه. حالا میام بنها رو انتخاب میکنم، یک بار دیگه این اشتباهی که توی جلسات پیش اومده رو اصلاح میکنم. دوستان طراحی همیشه بی‌نقص نیست، باید چندین بار بچه، حتی من پیشنهادم اینه اگر میخواید کار حرفه‌ای انجام بدید، واقعا حرفه‌ای، شما هر یه هفته یه بار باید ریگتون رو اصلاح کنید، مشکلاتش رو از بین ببرید. حتی شده یک سال همین کار رو هی انجام بدید. تو انیمیشنتون رو دارید میسازید، انیمیشن داره ساخته میشه، ولی ریگ هم هر بار پیشرفته تر میکنید، به یه نقطه هایی میرسید یه ریگ دارید که اصلا انگار که انیمیشن فریم بای فریم دارین انجام میدید، انقدر قوی میشه ریگتون و در نهایت خیلی به نفعتون میشه این کار. حالا من برمیگردم روی این حالت، دستم رو چک میکنم ببینم درست کار میکنه. چی اشتباهه اینجا؟ بریم با هم چک کنیم. بک هند، خب ببینم انتخاب کردم من اینو درسته. اینا رو که انتخاب کردم با این پوینت رو نزدم. بزنین چک کنم الان درست. دست داره درست حرکتش رو انجام میده، فقط اشکالاتی توی حرکت وجود داره که اینا باید برطرف شه. این که اوکیه، این زیاد مشکلی نداره چون دست محدودیت حرکتش همینه، بیشتر از اینم داره نمیخواد خم راست بشه. فقط اینجا یه شکستگی داره، اینجا بیرون زدگی داره، اینجا هم همینطور. ببینید حالا به این درست کنم دستا رو. میام چیکار میکنم؟ میام انتخاب میکنم اینجا، مثلا میگم که شونه رو اول درست کنیم. شونه رو که انتخاب کردم ویندو اکشن میارم و اشکالش رو برطرف میکنم. میگم که آقا این شونه میخوام اشکالش برطرف شه. شونه اگر اومدی توی فریم 24 مثلا رسیدی به اینجا در رفت همه چیز، آقا برگرد برو سر جات، همه نقطه هایی که داری میشه چی؟ من دستو میارم، دست فرانت هند، خب بعد اصلاح بشه مشکلاتش. چجوری؟ به همین سادگی. تو میای جلو، تو میای عقب، به همین سادگی اشکالش رفع میشه. ببینید وقتی میرسه تو فریم 12، خب توی فریم 12 اینجا باید باشه و نگاه کنید الان اینجا توی فریم اینجا بچه ها نگاه کنید نباید زیاد بره بالا این تیکش. خب این عملا رفته، به نظر من میتونیم اصلاحش کنیم. خب ببینید اینجا الان به نظر من مناسبه. خب بعد زیاد رویم توی این خمان نشه، زیاد جالب نیست این حرکت. خب الان ببینید این دست از این لحاظ مشکلش حل شد، ولی دیگه این سلیقه شماست. میتونید اینو بیارید جلو و اینو هم کامل بازش کنید. اینجوری هم میتونید انجام بدید، اینجوری خیلی
مناسب تر هم میتونه باشه براتون. خب من میام و اینجا بذارید ببینم این حالت که برطرف شد، یه مین لاین رو دوباره میزنم، یک بار دیگه روی همین، خب یک بار دیگه روی همین وقتی اینجام کلیک میکنم و یه دونه دیگه میسازم، میگم که آقا وقتی این رفت عقب چی؟ وقتی این رفت عقب باید درست بشه. بچه دست که زیاد دیگه در این حدم عقب نمیره، همینجا خوبه. زوم میکنم و میام سراغ همون فرانت هند و این اشکالش رو برطرف میکنم. میبینید به همین سادگی اشکال برطرف میشه. خیلی ساده و نه اینجا وصل میشه. ببینید اینجا الان خودش درست شد. این زیاد نیاز به حرکات پیچیده این نداشت، زیاد مشکل خاص و حادی نبود. ببینید تمام شد. اینم از این. برمیگردم تو مین لاین، این کار رو برای دست دیگه هم انجام میدم. خب میام اینجا اینو انتخاب میکنم و میگم که آقا شما یک نیو اکشن ازت ساخته بشه. اوکیه. وقتی تو فریم 24 میاد جلو، خب و میره عقب، میره عقب. نگاه کنید جلو مشکلی نداره این دست. وقتی میره عقب دیگه نزنه بیرون، به همین سادگی. میام بک هند رو انتخاب میکنم، میگم آقا اگه زد اومد جلو دیگه نزن بیرون، دیگه تمام شد، برو اینجا برای خودت کارتو راه بنداز، تمامه. تو فریم 12 هم به همین شکل، اینجاها بیرون زدگی نداشته باش. خب اینجا هم که درسته، برمیگرده به حالت نرمال. قسمت بعدی اینجایی دسته، این قسمت پایین تر دسته. من میام اینجا استخون بعدی که مد نظرم انتخاب میکنم، نیو اکشن میسازم، بازو دست پشت درسته. میام تو فریم 24، توی فریم 24 دست رو خم میکنم، به همین سادگی. توی فریم 24 که دست خم شد، بقیه بنها نباید باشن اکثرا که من ببینم. مثلا این بچه ببینید میام توی فریم 12 توی اینجا 24، خب یک مقداری فاصله میدم، اینو اصلاحش میکنم. دست زیاد مشکل خاصی هم نداره، زیاد آسیب نمیبینه، ولی یک مقدار جا داره که اصلاح بشه. پس من دست پشت رو انتخاب میکنم بکند و میام اینجا چیکار میکنم؟ پیداش میکنم، ببینم ضعف چجوری باید برطرف بشه. با دقت نگاه میکنیم، اینو باید برگردونم بکشم بیرون، این باید برگرده اینجا، این باید درست بشه و تمام. به همین سادگی اشکال اینجای دست برطرف میشه. ببینیم دست میاد بالا بدون هیچ مشکلی. بادی برگرده سر جاش، من برمیگردم توی مین لاین و حالا نوبت این یکی دسته که برگردم اینجا و بنش رو اصلاح کنم. بنش رو کلیک میکنم روش و اینجا میگم یک اکشن برای من بساز، بازو دست جلوه و میام اینجا میگم توی فریم 24 دست بشکنه. این دست که توی این فریم میشکنه میبینید که مشکل داره، حسابی هم مشکل داره و باید این مشکل برطرف بشه. من فرانت هند رو انتخاب میکنم، میام اینجا و این اشکال اساسی رو سعی میکنم یه جوری برطرفش کنم. ببینید توی این حالت من سعی میکنم اینا رو یکم جمع و جورتر کنم، به همین سادگی. اینم کمی خمش رو بیشتر میکنم اینجا و حالا الان دست من میبینید که اون حالت قیچی شدن رو دیگه نداره. فقط یک مقدار این کج و کلگی ها رو بتونید خوب برطرف کنید، واقعا عالی میشه. ببینید اینجا کج بود، یه مقدار صاف شد، اینجا یکم باید صاف بشه. ببینید به همین سادگی اون مشکلات ناهماهنگی و ناترازی و اینا همش برطرف باید بشه. وقتی در ریگ حرفه‌ای انجام میدید توی این مسائل، حتی بچه یک ساعت هم وقت گذاشتین، باید حل بشه. توی حالت نرمال طراحی کاراکتر من، توی حالت نرمال من اول مین لاین رو بزنم برگردم، این که درست شد. خب میتونیم بریم چکشون هم کنیم، هم اینو هم. ببینید این که میاد اوکیه، یکی دستم باید بیاد اوکیه، هیچ مشکلی وجود نداره. این از اینجا، اینم از اینجا و مشکلی هم نداره اینا. نکته دیگه ای که میمونه، باید جفت دست الان این لحظه خاموش کنم. من یه چیزی دیدم انگار که رو مخم بود دیگه.
بک هند و ببخشید فرانت هند خاموش بشه و فرانت فود روشن بشه. اینجا یه بیرون زدگی داریم که به شدت هم یعنی رو مخ منه، خب، و اینو اصلا دوست ندارم. باید بگیرم یکی از این کارا رو انجام بدم. اصلا نیاز نیست اینجا تو اکشن هم انجام شدم، چون حالت صفر مشکل داره. پس حالت صفر وقتی مشکل داره باید بیام توی حالت صفر و حالا مجددا همه چی رو روشن کنم و این بار اگر دست ببرم جلو دیگه این مشکل نباید پدیدار بشه. ببینید اینجا درسته. این دست هم میتونیم یک اکشن براش تعریف کنیم، بگیم که آقا اگه این دست تکون خورد مشکلش برطرف بشه. از لحاظ اینی که الان ببینید، الان اگر اینجا مشکل داره بیرون زدگی، نگاه کنید حدس بزنید مشکل چیه. 1 2 3. ببینید دلیلش اینه که من اینجا اگه برگردم توی این مشکل برطرف میشه. میبینید چون ما از اینجا انیمیت میکنیم نه از داخل این لایه ها. پس اینم یادتون باشه. ولی الان میارم بالا، میید این مشکل اینجا هم برطرف شد. اینم از برطرف کردن مشکلات ریگ کاراکتر. جزئیات کار زیاد مونده که یک ریگ حرفه‌ای داشته باشه. اونایی که پرسیدن چرا نمیدونم داری لفتش میدی، بچه‌ها ما هر سری توی هر آموزش یک نکته جدید اضافه می‌کنیم. خیلی نکات رو اینجا گفتیم و دوباره هم نکات جدیدتر اضافه می‌کنیم به این آموزش و انتهای این آموزش واک سایکله، راه رفتنه، ولی راه رفتن طبیعی، راه رفتن قشنگ میخوایم وقتی داره کاراکتر ما راه میره چشماش حرکت کنه، بدنش یک حالت داینامیک خوشگل داشته باشه، یک راه رفتن خوب داشته باشه. طبیعی منظورم اینه نرم باشه. حالا نمیخوایم حتما شبیه انسان بسازیم، امکان داره یک انسان تخیلی برای خودمون بسازیم. پس همین الان ویدیو رو لایک کن، کانال رو سابسکرایب کن، حمایت کن که ویدیوهای بعدی رو پرقدرت‌تر براتون ضبط کنیم. تا درود دیگر، بدرود دوستان جان.